اگه امروز با درد خیانت روبرو شدی، قبل از اینکه خودت رو قربانی بدونی یه لحظه صبر کن. شاید این اتفاق فقط یه فروپاشی نباشه. شاید یه پیام رمزی از جهانه که قرار چشمات رو به حقیقتی باز کنه که سالها ازش فرار می‌کردی. چیزی که الان شبیه به پایان به نظر میاد، ممکنه شروع قدرتمندترین بیداری زندگیت باشه. به کانال آلفای درون خوش اومدی. تجربه خیانت شبیه به یه انفجار بی صداست که وقتی دودش فرو میشینه میبینی کل نقشه‌ای که از زندگیت داشتی غیب شده. انگار تو یه لحظه تمام اون ستونهایی که فکر میکردی از جنس سنگ خارا هستن تبدیل به غبار شدن و حالا تو موندی و یه خلأ بزرگ. این اتفاق تلخ برخلاف ظاهر ویرانگرش یه پیام سری از طرف کائنات داره که مستقیم قلب تو رو نشونه گرفته. جهان با این ضربه میخواد بیدارت کنه تا از تماشای پرده های خیالی دست برداری و بالاخره حقیقت عریان پشت صحنه رو ببینی. در واقع این شکستگی بزرگ قرار نوری رو به تاریک ترین زوایای وجودت بتابونه که قبلا هرگز ندیده بودی. وقتی اون پیمان مقدس میشینه، جهان داره با صدای بلند بهت میگه که امنیت یه چیزی نیست که بتونی خارج از خودت توی دستای یه آدم دیگه پیدا کنی. ما عادت کردیم خوشبختیمون رو مثل یه امانتی بدیم دست بقیه و بعدش انتظار داشته باشیم اونها بهتر از خودمون ازش مراقبت کنن. خیانت اون آینه صیقلی رو میشکنه تا بهت نشون بده چقدر به یه سایه تکیه کرده بودی و چقدر از مرکز ثقل خودت دور شدی. کائنات ازت میخواد که اون اقتدار دزدیده شده رو پس بگیری و بفهمی که تنها پناهگاه ابدی همون قلبیه که توی سینت میتپه. این اولین قدم برای فهمیدن اینه که تو خیلی بزرگتر از یه رابطه هستی. شاید این سوال برات پیش بیاد که چرا من؟ ولی حقیقت اینه که جهان با زبان درد با کسایی حرف میزنه که پتانسیل یه جهش بزرگ رو دارن. خیانت یعنی اون لباسی که سالها تنت بود دیگه برای روحت کوچیک شده و باید پاره میشد تا بتونی رشد کنی. این اتفاق یه جور جراحی بدون بیهوشیه که قرار تمام اون وابستگی‌های سمی و تعاریف غلطی که از عشق داشتی رو از وجودت بیرون بکشه. جهان داره بهت میگه تو توی یه پیله گیر کرده بودی و حالا وقتشه که با بالهای واقعی خودت پرواز رو یاد بگیری. این درد در واقع زایمان یه نسخه جدید از توه که خیلی قوی‌تر و آگاه‌تر از قبلیه. گاهی اوقات ما اونقدر توی نقش قربانی غرق میشیم که یادمون میره زندگی یه بازی پیچیده از بازتاب‌های درونیه. جهان با این اتفاق داره بهت اشاره میکنه که شاید یه جایی خودت رو خیلی وقت پیش رها کرده بودی و این خیانت فقط بازتاب همون بی‌توجهی به خودته. وقتی تو ارزش‌های خودت رو فدای راضی نگه داشتن بقیه میکنی، کائنات یه نفر رو میفرسته تا با بی ارزش شمردن تو یادت بیاره که چقدر با خودت نامهربون بودی. این یه بیدار باشه برای اینکه دوباره به صدر جدول اولویت‌های زندگیت برگردی و برای خودت پادشاهی کنی. خیانت بهت میگه قبل از اینکه کسی بهت وفادار باشه خودت باید به خودت وفادار باشی. راز بزرگ اینجاست که جهان هیچ وقت نمیخواد تو رو نابود کنه، بلکه میخواد اون بت‌هایی که از آدم‌ها ساختی رو جلوی چشمت خورد کنه. ما آدم‌ها رو توی ذهنمون مقدس میکنیم و ازشون موجوداتی میسازیم که اصلاً وجود خارجی ندارن و بعد از واقعیت ضربه میخوریم. خیانت اون حاله پوشالی دور آدم‌ها رو از بین میبره تا تو بتونی انسان‌ها رو همون طوری که هستن با تمام ضعف‌ها و پستی‌هاشون ببینی. وقتی این پرده بیفته تو یاد میگیری که عشق واقعی
معامله‌گری یا پرستش یه آدم دیگه نیست. جهان داره بهت یاد میده که چطوری با چشم‌های باز و قلبی که دیگه نمیترسه به دنیای واقعی نگاه کنی. اگه تا اینجای ویدیو حس کردی یه بخشی از این حرفا دقیقاً با حال این روزهات همخونی داره، حتما این ویدیو رو لایک کن و توی کامنت ها بنویس بیداری. میخوام بدونم چند نفر دارن این مسیر سخت ولی آگاه کننده رو طی میکنن. این اتفاق یه جورایی مثل یه تسویه حساب کارمایی یا پاکسازی مسیر زندگیه که اجازه میده آدم‌های اشتباه از قطار زندگیت پیاده بشن. شاید تو هیچ وقت جرأت نداشته باشی اون رابطه رو تموم کنی، پس کائنات دست به کار شد تا با یه شوک بزرگ تو رو از اون بنبست بیرون بکشه. جهان داره بهت میگه که مسیر رسالت تو از این آدم جداست و موندن تو اون فضا فقط باعث میشد استعدادهای نابت دفن بشن. هرچقدر هم که الان برات سخت باشه، بعدا میفهمی که این جدایی بزرگترین لطفی بود که زندگی در حق تو انجام داده. این یه تخلیه اضطراری برای نجات روحته تا بتونی به سمت مقصدی که واقعاً لایقشی حرکت کنی. وقتی خیانت رو تجربه می‌کنی، در واقع داری با مفهوم فناپذیری تعلقات روبرو میشی که یکی از عمیق‌ترین درس‌های معنویه. جهان میخواد بهت بفهمونه که هیچ چیز در این دنیای مادی همیشگی نیست و چسبیدن به هر چیزی غیر از حقیقت مطلق دردآوره. این اتفاق بهت یاد میده که چطوری توی طوفان آروم بمونی و بفهمی که هویت تو به وفاداری یا بی‌وفایی هیچ کسی گره نخورده. تو مثل اقیانوسی هستی که موجهای سطحیش شاید متلاطم بشن، اما اعماقش همیشه ساکن و قدرتمند باقی میمونه. جهان با این ضربه داره تو رو به اون اعماق بی انتها هدایت میکنه تا آرامش واقعی رو پیدا کنی. یه پیام سری دیگه که لابلای این رنج مخفی شده، دعوت به بخشش نه برای اون آدم بلکه برای رهایی خودته. جهان میخواد بهت یاد بده چطوری زنجیرهای خشم و کینه رو پاره کنی تا بتونی سبکبال به راهت ادامه بدی. اگه بتونی از این مرحله رد بشی، به قدرتی میرسی که هیچ کس دیگه نمیتونه بهت آسیب بزنه، چون کلید قلبت رو دیگه به کسی نمیدی. این تجربه بهت یاد میده که بخشش یه جور دیپلماسی با خودته تا اجازه ندی اشتباه یه نفر دیگه آینده تو رو مسموم کنه. کائنات داره تو رو به یه سطح بالاتر از آگاهی میبره که توی اون تو فرمانروای مطلق احساسات خودت هستی. خیانت مثل یه زلزله است که فقط ساختمون‌های سست رو پایین میریزه تا جا برای بناهای ضد زلزله باز بشه. جهان داره بهت میگه که زیر بنای باورها درباره رابطه و تعهد نیاز به بازسازی اساسی داره و باید از نو شروع کنی. شاید تو همیشه دنبال تایید گرفتن از بیرون بودی و حالا وقتشه که این تایید رو توی اعماق وجود خودت جستجو کنی. این خلأ که الان حس می‌کنی در واقع یه فضای خالیه که قراره با عشق به خودت و آگاهی پر بشه. نترس از این ویرونی، چون معمار هستی همیشه قبل از ساختن یه شاهکار جدید زمین رو از خرابی‌های قدیمی پاک میکنه. توی این سکوت تلخ بعد از حادثه، جهان داره ازت میپرسه حالا که دیگه کسی نیست بهش تکیه کنی، خودت کی هستی؟ این موقعیت بهترین زمان برای کشف استعدادهای نهفته و قدرت‌هاییه که سالها پشت سایه همسرت مخفی کرده بودی. کائنات میخواد تو رو با شکوه واقعی خودت روبرو کنه، بدون اینکه نیاز داشته باشی توی چشمای یه نفر دیگه خودت رو تعریف کنی. این تنهایی تحمیلی در واقع یه خلوت عارفانه است که تو رو به خودشناسی عمیق‌تری دعوت میکنه تا بفهمی چقدر توانمندی. جهان داره بهت فرصت میده که قهرمان داستان زندگی خودت باشی، نه یه شخصیت فرعی
توی داستان یه آدم دیگه. وقتی رازها برملا میشن، جهان داره بهت میگه که زمان شفافیت رسیده و دیگه نمیتونی توی دنیای وهم و گمان زندگی کنی. حقیقت تلخ همیشه خیلی بهتر از دروغ شیرینه، چون حداقل زمین سفتیه که میتونی روش بایستی و قدم بعدی رو برداری. کائنات با این کار تو رو از یه زندان نامرئی که دیوارهاش از فریب ساخته شده بود آزاد کرد و حالا کلید دست توه. جهان داره بهت یادآوری میکنه که تو لایق شنیدن و دیدن حقیقتی، حتی اگه این حقیقت قلبت رو برای مدتی به درد بیاره. این صداقت خشن جهان در واقع یه جور احترام به شعور و شخصیت توه که نباید نادیدش بگیری. خیانت بهت نشون میده که آدم‌ها فقط آینه‌ای هستن که بخشای مختلف وجود تو رو بهت برمیگردونن. جهان داره میگه ببین کجا به خودت خیانت کردی، کجا به ندای قلبت گوش ندادی و کجا برای مصلحت چشمات رو روی واقعیت بستی. این اتفاق یه فرصت برای آشتی با شهود درونیت که شاید بارها بهت هشدار داده بود ولی تو نشنیده گرفتیش. کائنات میخواد که دیگه هرگز صدای لرزون درونت رو فدای منطقهای پوچ و ترسهای واهی نکنی و به حست اعتماد کنی. این درس بزرگ تو رو به یه آدم زیرک و باهوش تبدیل میکنه که دیگه به سادگی بازیچه دست سایه ها نمیشی. شاید جهان داره بهت میگه که تو بیش از حد توی منطقه امن خودت مونده بودی و داشتی راکت میشدی. زندگی یعنی حرکت و تغییر و گاهی اوقات یه ضربه محکم لازمه تا ما رو از رخوت و تکرار روزمرگی پرتاب کنه بیرون. این خیانت مثل یه موتور محرکه عمل میکنه که تو رو مجبور میکنه مرزهای تواناییت رو جابجا کنی و دنبال معنای جدیدی بگردی. تو برای کارهای بزرگتری ساخته شدی و این رابطه داشت مثل یه لنگر تو رو توی یه مرداب نگه می‌داشت. حالا که لنگر بریده شده، وقتشه که بادبانت رو بکشی و به سمت اقیانوس‌های ناشناخته و پر از فرصت حرکت کنی. در نهایت جهان داره با این اتفاق بهت میگه که عشق واقعی هیچ وقت با ترس از دست دادن همراه نیست. تو داری یاد میگیری که چطوری رها کنی و بفهمی که هر کسی در زندگی تو فقط یه مسافره که یه مدتی باهات همسفره. کائنات میخواد تو رو به عشقی برسونه که ریشه در آزادی داره، نه در مالکیت و کنترل کردن رفتارهای یه آدم دیگه. این بلوغ عاطفی که الان داری با درد به دست میاری ارزشمندترین داراییه که یک انسان میتونه توی زندگیش داشته باشه. جهان داره تو رو برای یه ارتباط عمیق‌تر و اصیل‌تر آماده میکنه، جایی که دیگه هیچ ترسی از تاریکی وجود نداره. و در نهایت اینو بدون که تو تنها نیستی و این رنج پیوند تو با تمام انسان‌های آگاه تاریخیه که از دل خاکستر برخاستن. جهان داره بهت لبخند میزنه و میگه صبر کن و ببین که چطور از این ویرانه یه قصر باشکوه میسازم. تمام این دردهای پراکنده مثل تیکه‌های یه پازل هستن که وقتی کنار هم قرار بگیرن تصویر زیبایی از خرد و قدرت رو نشون میدن. تو الان در حال عبور از کیمیاگری رنج هستی تا مس وجودت رو به طلای ناب تبدیل کنی و بدرخشی. پس سرت رو بالا بگیر، چون جهان داره به افتخار بیدار شدنت برات دست میزنه و آینده‌ای روشن رو برات میچینه. اگه این ویدیو تونست دیدت رو حتی 1 درجه عمیق‌تر کنه، کانال رو سابسکرایب کن و این محتوا رو برای کسی بفرست که الان فکر میکنه زندگیش تموم شده، در حالی که شاید تازه قرار متولد بشه. اینجا قراره با هم از دل تاریکی به آگاهی برسیم.